بابا مریم بابا گریه نکن دخترم، گریه نکن. بابا لطفاً منو از دستش نجات بدین، منو از دست اون نجات بدین، خواهش میکنم. نمیخوام دوباره برگردم اونجا، اون آدم بدیه. تو هیچ جا نمیخوام برگردم، ما نمیذاریم تو رو ببره عزیزم. ماما خب اون الان کجاست؟ توی بازداشتگاه شاخله. هر تیکه عوضی جاش همونجاست. ببرش تو سلام، زودتر بریم. درو باز کنید، منو بیارید بیرون. درو باز کنید، منو بیارید بیرون. چه خبرته؟ ساکت سجاد بشین مرد. نمیشینم. درو باز کنم، منو بیار بیرون سریع. هم زورگویی میکنی یا هم میخوای بیای بیرون؟ من زورگویی نمیکنم، اونا زورگویی میکنن. اونا میخوان زنمو ازم جدا کنن. اون مردی که عوضی عرفان مقصر این ماجراست. اون دست زن منو گرفته و برده، میفهمی؟ ببین افسر، من بهت التماس میکنم درو باز کن و من از اینجا بیار بیرون. سرگرد دستور بازداشت طور داده، نه اون. اگه برای اونم دستور بیاد اونم بازداشت میکنی. آقا شما ظالمید. ساکت شو، وگرنه یه بلایی به سرت میارم که حرف زدن و یادت بره. تو هم باشون هم دستی. اینا همشون هم دستن. همه این پلیسا باشون هم دستن. ساکت. مگه نشنیدی افسر چی گفت و رفت؟ ساکت سر جات بشین. به حسابتون میرسم، به حساب همتون میرسم. بی خیالتون نمیشه. همتون با هم دستی. काली सी रात मेरे दिन खा गई, चली थी कहाँ से पिया कहाँ गई। काली सी रात मेरे दिन खा गई, चली थी कहाँ से पिया कहाँ की बार आई मैं बह गई. از اینجا گم شو. لطفا به حرف من گوش بده. من خفه شو. احمد ولش کن، چی کار امروز اینو زنده میکنی؟ نمیذارم. چرا باید مجبور باشم؟ چرا باید تحملش کنم؟ دلم میخواد همینجا بکشمش. ولش کن نمیذارم. ولش کن. اونی که بهت کمک میکرده وحید بوده. रोते हुए नैना किसको दिखाऊं, बीती हुई यादों को आग लगाऊं। अपनों ने मेरे जब हाथ को छोड़ा, गैरों ने टुकड़ा टुकड़ा इस फूल को तोड़ा। नादान सी भोली सी लाडों से पली। کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.